امشب در 24 ادامه رایزنی مقامات اسرائیل با دولت آمریکا برای چگونگی حمله احتمالی به جمهوری اسلامی. در آستانه دور تازه گفتگوهای تهران و واشنگتن، عراقچی به عمان رفت، ویتکاف با پوتین دیدار کرد. رویترز میگه برنامه موشکی ایران مانع بزرگ باقی مانده است. اصرار اسرائیل بر بمباران مراکز هسته ایران با استفاده از بمب‌های قدرتمند سنگرشکن آمریکایی. 3 F-35 جدید هم تحویل نیروی هوایی کشور شد. و درخواست از دولت جدید آمریکا برای توجه به مردم ایران به جای حکومت. 2 حقوقدان ایرانی و آمریکایی میگن این اقدام در راستای منافع امنیت ملی آمریکا هم هست. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رویترز به نقل از یک مقام ایرانی نوشته جمهوری اسلامی برنامه موشکیش رو مانع بزرگتر از غنیسازی اورانیوم در مذاکرات هسته‌ای روز شنبه با آمریکا میدونه. به گفته این مقام، مذاکره کنندگان جمهوری اسلامی بعد از ترک روم متقاعد شدند آمریکا موضع تهران مبنی بر عدم پایان کامل برنامه اتمی و تحویل ندادن همه اورانیوم غنی شده رو پذیرفته، اما برنامه موشکی همچنان مانع بزرگی باقی مونده. این خبر در حالیه که وزیر خارجه جمهوری اسلامی بعد از ورود به مسقط برای دور سوم مذاکرات روز شنبه با وزیر خارجه عمان دیدار کرده. استیو ویتکاف فرستاده ترامپ هم در مسکو با رئیس جمهوری روسیه 3 ساعت دیدار و گفتگو کرده و بعد از این دیدار عازم عمان شده. رئیس جمهوری آمریکا هم در گفتگویی با نشریه تایم گفته برای دیدار با رهبر یا رئیس جمهوری ایران آماده است. دونالد ترامپ همینطور خبرهایی مبنی بر اینکه او مانع حمله اسرائیل به تأسیسات هسته ایران شده رو رد کرده و گفته توافق رو به بمباران ترجیح میده، هرچند که ممکنه خودش پیشگام حمله نظامی بشه اگر توافقی به دست نیاد. سایت اسرائیلی واینت هم میگه مقامات اسرائیلی هشدار دادن اگر در ماه‌های آینده اقدام قاطعی علیه برنامه هسته ایران انجام نشه، پنجره تاریخی برای نابودسازی زیرساخت‌های هسته‌ای تهران بسته میشه. این گزارش میگه اسرائیل معتقده یک عملیات محدود هوایی یا کاماندویی حتی با همراهی اندک آمریکا میتونه موثر باشه. همزمان 3 F-35 جدید آمریکایی هم تحویل نیروی هوایی اسرائیل شده. آرش علایی از کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما هستند. با سمیرا شروع میکنم و این گزارش 1 ساعت پیش رویترز مبنی بر اینکه این برنامه موشکی ایرانه که شاید پاشنه آشیل مذاکرات بشه. فرداد، رویترز به تازگی این گزارش اختصاصی رو منتشر کرده. به نقل از منابع جمهوری اسلامی این گزارش نوشته شده. یکی از این منابع آگاه به رویترز گفته، نقل قولش در واقع هست در داخل گیومه، که گفته تنها عدم توافقی که در گفتگوهای کلی و تفاهم‌های مشترک اتفاق افتاده در بحث موشکی است. این گزارش میگه که جمهوری اسلامی دور دوم مذاکرات در روم رو با این برداشت ترک کرده که ایالات متحده در رابطه با مسئله هسته‌ای با جمهوری اسلامی مشکلی نداره. یعنی الان برداشت مقام‌های جمهوری اسلامی این هست که در حوزه هسته‌ای میتونن به تفاهم برسند. اما بحث موشکی از 2 جهت حائز اهمیت است. یک این که پیشتر تصور بر این بود که بحث‌هایی که حداقل در 2 دور دیدار اتفاق افتاده همگی معطوف بوده تنها به مسئله هسته‌ای. الان متوجه شدیم که پیرامون مسائل موشکی هم صحبت شده و جمهوری اسلامی بر این باوره که در حوزه هسته‌ای مشکلی وجود نخواهد داشت، ولی بحث موشکی احتمالاً بحث‌ها هنوز وارد جزئیاتی نشده که طرف ایرانی متوجه بشه که خواسته ایالات متحده از اونها چه هست. ما میدونیم در تمامی این سالهای گذشته، در 10 دهه گذشته، جمهوری اسلامی هرگز نپذیرفته که راجع به موشکی بحثی بکنه، گفتگویی بکنه، وارد توافقی بشه با حالا طرفای اروپایی یا با ایالات متحده. قطعنامه 1929 قبل از 2231 که برجام هست، مشخصاً جمهوری اسلامی رو منع می‌کرد از اینکه بخواد موشک بالیستیکی رو بره روش کار بکنه، روش تحقیق بکنه، تولید بکنه، موشک بالیستیکی که قابلیت حمل کلاهک هسته‌ای داشته باشه. اما در 2231 برجام رو در واقع شورای امنیت آمد با نام برجام رو آمد به عنوان یک قطعنامه تصویب بکنه با نام 2231، درش منع دیگه کلمش به کار نرفته بود و خودداری به کار رفته بود. از اینجاست که مسائل موشک‌های بالیستیک با قابلیت حمل کلاهک هسته‌ای آغاز
آغاز شد. الان باید ببینیم که ایالات متحده تا چه میزان میخواد فشار بیاره بر جمهوری اسلامی روی بحث موشکی و جمهوری اسلامی هم معتقده که تنها مسئله باقی مانده این هست. اما تحولات دیگر هم داشتیم. آقای ترامپ امروز فرداراهی روم ایتالیا شد. فردا در کلیسای سنت پیتر قرار هست که در مراسم تدفین پاپ شرکت بکنه. پیش از اینکه کاخ سفید رو ترک بکنه در جمع خبرنگاران یک جمله کوتاه راجع به ایران گفت. بریم بشنویم. در مورد روسیه و اوکراین فکر می‌کنم اوضاع رو به پیشرفت است. امیدواریم همین طور باشد، هرچند وضعیت بسیار شکننده است. درباره ایران هم فکر می‌کنم اوضاع خوب پیش می‌رود. باید ببینیم چی می‌شود. ما داریم روی مسائل زیادی کار می‌کنیم که نباید به این نقطه می‌رسید، چون اصلاً نباید این مشکلات به وجود می‌آمد. فردا آقای ترامپ به تناوب به این مسئله اشاره میکنه که گفتگوها با جمهوری اسلامی خوب داره پیش میره. روز گذشته حتی گفت که دیدارها جدی بوده و در گفتگویی هم که با تایم انجام داده به مناسبت 100مین روز از آغاز ریاست جمهوریش باز گفته که با ایران در حال پیشرفت هستند، گفتگوها مذاکرات خوب داره پیش میره و بعد راجع به باز اون دو گزینه که صحبت کرده در جایی گفته که اگر که توافق به دست نیاد این ایالات متحده است که حمله را انجام خواهد داد. یعنی پیشتر اگر در کاخ سفید نشسته بود و گفته بود که مسئله حمله رو باید اسرائیل رهبری بکنه، کسی نمیتونه ما رو لید بکنه، نمیتونه ما رو رهبری بکنه، الان داریم صحبت متفاوتی رو میشنویم. آقای ترامپ مشخصا در صحبتش با تایم گذشته از این که ابراز علاقه کرده که بخواد با خامنه‌ای یا پزشکیان دیدار بکنه، ابراز علاقه نکرده، گفته که اگر پیش بیاد انجام خواهد داد. گذشته از اون راجع به بحث حمله هم میگه این ایالات متحده است که اگر به توافق دست پیدا نکنه این کار رو انجام خواهد داد. گفتگوهای فنی، گفتگوهای مهم فردا آغاز خواهد شد پیش از اینکه مذاکرات سیاسی بخواد انجام بشه بین عراقچی و ویتکوف. ولی نکته مهمی که واشنگتن پست بهش اشاره کرده بود در یک گزارش اختصاصی این هست که ممکنه آقای ویتکوف با آقای عراقچی دیدار نکنه. گزارشی از راجع به مذاکرات فنی که واشنگتن پست منتشر کرده، نکته مهمی که داره گذشته از اینکه شاید عراقچی و ویتکوف دیدار نکنند اینه که میگه ایالات متحده در بحث هسته‌ای هنوز به اون جمع‌بندی با جزئیات نرسیده و به همین خاطره که ما این هفته از آقای روبیو شنیدیم که جمهوری اسلامی بره اورانیوم غنی‌سازی شده رو وارد بکنه. واشنگتن پست میگه که هنوز به شکل کامل تبیین نشده حتی مسئله هسته‌ای در اینجا در دولت ترامپ که چه میخوان از جمهوری اسلامی. از اون طرف جمهوری اسلامی میگه من برداشتم اینه که در هسته هرچه که صحبت شده مورد قبول ایالات متحده بوده. و آرش همچنان نگرانی‌های اسرائیلی‌ها به روشنی ادامه داره، هرچند شاید در عموم خیلی حرف خاصی نزنن، اما از طریق درس‌های رسانه‌ای هر روز داریم میشنویم که موضع احتمالی اونها چه هست. بله و خب حمایت‌های نظامی آمریکا از اسرائیل ادامه دارد. همونجوری که شما گفتید 3 فروند جدید جنگنده فوق پیشرفته F-35 تحویل داده شده است به ارتش اسرائیل. هم با اینکه به نظر میاد طبق گزارش‌هایی که اسرائیلی‌ها چاپ کردن مطبوعات اسرائیل میگویند که ران درمر وزیر ارتباطات استراتژیک دولت نتانیاهو سعی می‌کنند آمریکایی‌ها را قانع کند که از اون بمب‌های سنگرشکن یا بانکر باستر استفاده کنند برای حمله به تأسیسات اتمی جمهوری اسلامی. و سوال هم در واشنگتن این است که حالا حمله احتمالی هم چقدر می‌تواند تاثیرگذار باشد. عذرخواهی می‌کنم. گزارش CNN رو اگر دیده بودید دیروز خانم کریستین امانپور با یکی از مشاورین و افرادی که قبلا در تیم مذاکره کننده جمهوری اسلامی بود صحبت میکرد. اونها به خانم کریستین امانپور گفتند در زمان آقای اوباما هم خیلی از این صحبت ها میشد که همه گزینه ها روی میز است، همه گزینه ها روی میز است. و بعد هم داشت توضیح میداد که خب اون موقع در موقع آقای اوباما ولی هیچ تهدید نظامی واقعی روی میز وجود نداشت و این مذاکره کننده پیشین جمهوری اسلامی به خانم امانپور گفتش که تهدید نظامی واقعی رو آقای ترامپ آورده است در منطقه. الان به اندازه کافی ناو هواپیمابر دارد در منطقه، سیستم‌های دفاعی دارد، بمب افکن‌های مختلف دارد. این باعث شده است که مقامات جمهوری اسلامی برای اولین بار جدی بگیرن این تهدید نظامی رو، به خاطر که به اندازه کافی کارت بازیش رو در منطقه آقای ترامپ دارد. با این حال گزارش‌هایی که امروز وجود دارد مخصوصا در مورد اینکه آقای ترامپ به زودی در سفر قریب الوقوع خودش به عربستان یک پیشنهاد برای خرید 100 میلیارد دلار تسلیحات پیشرفته رو به عربستان میدهد.
اون هم حالا اگر سابقهش رو نگاه کنید در دوره اول آقای ترامپ هم محمد بن سلمان آمد به کاخ سفید. اگه یادتون باشه اون چارت معروف رو گذاشت تو بغل آقای محمد بن سلمان، میگفت اینا همه واسه شما مثل بادام زمینی است، میگفت پیناته برای عربستان بخواد اینها رو خرید کنه. ولی در نهایت عربستان هیچ خریدی نکرد اون موقع در دوره اول آقای ترامپ. حتی مجبور شد آمریکا بیاد از جیب خودش پول بذارد برای اینکه بخواد از سامانه‌های نفتی عربستان حفاظت کند. از اون طرف همین اسرائیل که الان خیلی نگران هست، در دوره اول آقای ترامپ وقتی می‌خواستن قاسم سلیمانی رو بکشن دقیقه 90 پاپس کشید و آمریکا رو تنها گذاشت. نه تنها این کار آقای نتانیاهو انجام داد، بلکه وقتی آقای ترامپ داشت می‌جنگید برای دور اول انتخابات خودش، زنگ زد با آقای بایدن تبریک گفت. اولین رهبر خاورمیانه‌ای شد که زنگ بزند به رقیب آقای ترامپ تبریک بگوید. اینها خیلی ها میگویند در یه سری از این حسابگری‌های آقای ترامپ تاثیر دارد و آقای ترامپ هیچ کدوم از اینها رو فراموش نمی‌کند. بنابراین الان مذاکرات با جمهوری اسلامی یک روندی به خودش گرفته است که به نظر میاد آمریکایی‌ها به طور موازی با عربستان دارن صحبت می‌کنن راجع به یک سری پیمان‌های نظامی و امنیتی و با اسرائیل هم همینطور. ممنونم از هر دوی شما، آرش علایی در کنگره و سمیرا قرایی از کاخ سفید. ریچارد نفیو عضو تیم مذاکره کننده برجام در دولت اوباما در مصاحبه‌ای با همکارم نگار مجتهدی دیپلماسی رو به عنوان منطقی ترین راه معرفی می‌کنه، اما با اشاره به پیشرفت برنامه هسته ایران و کاهش اطلاعات موجود درباره اون هشدار میده که عدم آمادگی برای استفاده از زور نظامی در برابر جمهوری اسلامی ممکنه به پذیرش ضمنی یک ایران هسته‌ای منجر بشه که به گفته او پیامدهای منفی بسیاری داره. این گزینه بی تردید بهترین انتخاب است. از نظر پایداری قوی ترین گزینه است، زیرا در صورت تایید و پایبندی مستلزم کنار گذاشتن داوطلبانه برخی گزینه‌ها و انجام بازرسی‌هایی برای اطمینان از اجرای این تعهدات است، ضمن اینکه امکان استفاده از گزینه‌های نظامی را برای آینده حفظ می‌کند. این به این معناست که ما برای خود زمان و فضا ایجاد کرده‌ایم. ما در موقعیتی هستیم که می‌توانیم طرف مقابل را به پذیرش این شرایط وادار کنیم تا گام‌های لازم برای شفافیت را بردارد و همکاری کند. در مقابل توسل به گزینه نظامی دست کم به هرج و مرج در بخش‌هایی که از برنامه هسته ایران باقی مانده منجر خواهد شد. اما ما از مدت‌ها پیش ارزیابی کرده ایم و فکر می‌کنم ایرانی‌ها هم این را به وضوح نشان دادند که اقدام نظامی آنها را به خروج از معاهده منع گسترش تسلیحات هسته‌ای سوق می‌دهد. ممکن است حتی بدون این اقدام هم چنین کنند، شاید در واکنش به بازگشت تحریم‌ها به مسیر تسلیحاتی شدن حرکت کنند. بنابراین اگر بخواهید گزینه نظامی را انتخاب کنید، باید فرض کنید که این اقدام یک بار مصرف نیست، یعنی شما تقریباً درگیر یک سلسله حملات نظامی مداوم خواهید بود تا زمانی که دوباره پای میز مذاکره برگردید و ایرانی‌ها در جبهه دیپلماتیک امتیازاتی بدهند. اما تصور این که این اتفاق به راحتی رخ دهد بسیار دشوار است. اگر من در تهران باشم بعد از حملات نظامی آمریکا، بعد از اینکه حزب الله، حماس و گروه‌های شبه نظامی مشابه را از دست دادم، خیلی سخت است که بگویم حالا باید امتیازهای بیشتری در موضوعی با اهمیت راهبردی بدهیم. بنابراین باید انتظار داشت که هر گونه اقدام نظامی اصلاً ساده نخواهد بود. برای پاسخ مستقیم به این سوال که آیا فکر می‌کنم نیاز به برنامه‌ریزی برای اقدام نظامی وجود دارد؟ بله، قطعاً. من اوایل سال درباره موضوع نوشتم. چند سال پیش به راحتی میشد گفت که همه تمرکزمان را روی دیپلماسی بذاریم و مطمئن شویم که تلاش‌های دیپلماتیک به نتیجه میرسند و توافقی حاصل می‌شود. اما واقعیت این است که برنامه هسته ایران اکنون بسیار پیشرفته‌تر از هر زمان دیگری است. ما احتمالاً از زمان افشاگری‌های اولیه، یعنی حدود 20 سال پیش، اطلاعات کمتری درباره برنامه هسته ایران داریم. تأثیر تصمیم ایران برای تسلیحاتی شدن بسیار جدی است. بنابراین اگر در این مرحله آماده استفاده از زور نباشید، عملاً پذیرفته اید که ایران به سلاح هسته‌ای دست یابد و این با پیامدهای منفی بسیاری همراه خواهد بود. واشنگتن پست میگه یک روز پیش از نشست‌های فنی میان ایران و آمریکا در عمان، مقامات آمریکایی هنوز به اجماع مشخصی درباره حد پایین قابل قبول برای یک توافق هسته‌ای با ایران نرسیدند. بر اساس این گزارش، تیمی متشکل از حدود 12 کارشناس از وزارت‌های خارجه، خزانه‌داری و نهادهای اطلاعاتی آمریکا
در عمان با طرفهای ایرانی دیدار میکنند. تیم‌های آمریکایی به رهبری مایکل آنتون که تخصصی در امور هسته‌ای نداره هدایت میشه. مهرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا و فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ما هستند. خانم پزشک، ابهامات زیاد هست در مورد کیفیت این مذاکرات، به خصوص کسانی که خواهان فشار حداکثری هستند. زمزمش رو دائما میشنویم، هرچند سعی میکنن محافظه‌کارانه اظهار بکنن در مورد تیم آقای ترامپ، اما مشخصه که نگرانن تیم آقای ویتکاف و حتی کارشناسانی که انتخاب کرده شاید تمام زوایای هسته‌ای ایران رو اونطوری که اونها میخوان مد نظر قرار ندن. ببینید، خب مسلماً کسانی که در مورد هر موضوعی منتقد موضوع هستن سعی میکنن تمام اون چیزهایی که نقطه ضعف هست رو پررنگ بکنن. این طبیعیه و هیچ مذاکره، کلا هیچ روندی که آدم‌ها درش دخیل هستن نمیتونه کامل و جامع باشه، چه برسه موضوعی به این پیچیدگی با این همه بالا و پایین ها، نه فقط پیچیدگی های تکنیکی که پیچیدگی‌های سیاسی، منافع متفاوت، منافع متضاد و سیاستمدارانی که با موضوعات متفاوتی درگیرند و حل و فصل یکیش میتونه براشون امتیاز به همراه داشته باشه یا حتی اگر که حل نشه یه بهمنی رو درست بکنی که نشه کنترلش کرد. برای همین قابل درکه که کسانی که مخالف یه توافقی هستن یا مخالف یک روندی هستن نقاط ضعفمون رو ببینن، ولی اون چیزی که به نظر میاد هنوز نتونستن این مخالفان تا این لحظه لااقل به آقای ترامپ منتقل بکنن اینه که در مقابل اون نقاط مثبتی که آقای ترامپ چه برای منافع آمریکا در این مذاکرات میبینه، چه برای خودش و آینده سیاسی خودش میبینه و چرایی این که این تیم رو کنار هم گذاشته، اون رو به نظر میاد که در نظر نمیگیرن و نتونستن به آقای ترامپ منتقل بکنن که چرا نقاط منفی پررنگ‌تره. در این حال رهبری یک تیم لزوما نیازی نداره که از نظر تکنیکی غالب باشه روی سوار باشه روی اون موضوع تکنیکی. شما در ارگانیزیشن های بسیاری که خیلی از کارهای تکنیکی رو انجام میدن میبینین که مدیران ارشد، مدیران میانی مدیران تکنیکی نیستن، رهبران خوبی هستن، تصمیم گیران خوبی هستن که میتونن کار رو انجام بدن و بعضی وقتا فاصله گرفتن از اون موضوعات تکنیکی اتفاقا میتونه یه چشماندازی بده که ضعف‌ها و یا قوت‌های اون راهکار رو بهتر دید. بنابراین من فکر می‌کنم یه بخشی از این روند کاره و خب هر کسی از جایی که وایستاده سعی می‌کنه منافع خودش رو جلو ببره. کسانی که مخالف توافق هستن قطعاً تلاش می‌کنن که اون نقاطی که نقاط منفی یا ضعف مذاکرات به حساب میاد رو پررنگ بکنن و در این حال کسانی که موافق این راهبرد هستن تمام مزایا رو پررنگ بکنند. آقای قاسمفر، میخوام به این گزارش رویترز هم که همین اول برنامه بهش اشاره شد بپردازم که به نظر میرسه برنامه موشکی ایران الان ممکنه یکی از دغدغه‌های طرف ایرانی باشه. این جالب هست چون در این یکی دو هفته گذشته اصلا حرفی از برنامه موشکی دست کم در رسانه ها دو طرف نزده بودن. آیا فکر میکنید با پیشرفت مذاکرات حالا آمریکایی ها دارن درخواست‌های بیشتری مطرح میکنن؟ ببینید کلا این مذاکرات از همون ابتدا با یک ابهام خیلی جدی رو در رو بوده همواره. یعنی خیلی از اتفاقاتی که افتاده هی مدام تغییر کرده. ببینید در مرحله اول آقای ترامپ رو داشتیم که خواستار برچیده شدن کامل انرژی اتمی، تاسیسات اتمی، موشکی و نیابتی جمهوری اسلامی بود. چند هفته بعد آقای ویتکوف اومد گفت که همون 367 که اورانیوم 367 رو میتونه در حد برجام ایران غنیسازی بکنه و اخیراً هم که آقای مارکو روبیو اعلام کرد که مسئله اتمی رو در واقع فقط ایران میتونه از خارج کشور انرژی ضعیف شده و در واقع در سطح پایین غنی شده رو وارد بکنه. از طرفی مسئله موشکی هم تا به حال در این دوتا مذاکره‌ای که بوده خبری ازش مطرح نشده بود. میدونیم که جمهوری اسلامی مسئله موشکی رو یک امر غیر قابل مذاکره اعلام کرده، یعنی حتی حاضر شده که به اصطلاح در مورد مسئله اتمی باجهایی بده یا کوتاه بیاد، دست کم در حد برجام بتونه حفظ کنه که اینو بزرگترین امتیاز میدونم. من فکر میکنم جمهوری اسلامی برای خودش در نظر گرفته که اگر بتونه، این هدف گذاریش این هست که بتونه مسئله انرژی اتمی رو در داخل غنی بکنه و در این حال موشکی رو هم
حفظ بکنه. اینها مواردی است که وجود داره و در عین حال همه اینها بر مبنای این هست که اگر جمهوری اسلامی بتواند امتیازی در مورد به خصوص مسئله رفع تحریم ها بگیره. ولی خیلی دور از انتظار نبود که مسئله موشکی بیاد و مطرح بشه. من ضمناً در مورد مسئله مایکل آنتون میخوام یک مسئله رو بگم که من به گمانم اصلا انتخاب آقای آنتون 3 پیام مشخص داره در این مذاکرات به رغم انتقاداتی که الان میشه. یکیش این است که در واقع اولویت دادن دولت ترامپ بر امر سیاسی موضوع هست نسبت به مسائل تخصصی و فنی. یعنی در همه مواردی دولت ترامپ میخواد اعلام بکنه که موارد استراتژیک و در واقع سیاسی رو اولویت میده بر جزئیات فنی. از طرف دیگه نشانه رویکرد سختگیرانه دولت ترامپ هست که این پیام دومی است که در مورد انتخاب آقای آنتون داریم. به خاطر اینکه آقای آنتون مواضعش در مورد برجام در سال 2015 هم به شدت سختگیرانه بود و مثل خود آقای ترامپ معتقد به پاره شدن اون قرارداد، اون پیمان بود در واقع. و الان هم اعتقادش بر این است که جمهوری اسلامی در برابر فشار قاطع عقب می‌نشینه. سومین مسئله پیامی است به دوستان و متحدان خود آمریکا در منطقه و جهان که اینکه آمریکا قرار نیست در این گفتگوها در واقع با درگیر شدن در مسائل فنی کوتاه بیاد از مواضع پیشین. آقای آنتون به هر حال یک دیپلمات کارکشته است و سالها در وزارت خارجه کار کرده، همین الان هم سمت بالایی داره. به گمانم مذاکرات فردا مذاکرات آسانی نخواهد بود، اگرچه مذاکرات وارد مرحله جدید و تعیین کننده ای خواهد کرد. خانم پزشک، در مورد برنامه هسته‌ای ایران خب مثل مابقی کشورهای دنیا یک مکانیزم شناخته شده جهانی برای کنترل برنامه اشاعه تسلیحاتی وجود داره، اما در مورد برنامه موشکی به جز چند برنامه داوطلبانه واقعا مکانیزم جهانی وجود نداره و جمهوری اسلامی هم خب بارها گفته روی این موضوع استقلال و توان دفاعیش خیلی حساس هست. واقعا اگر بخوان این رو وارد مذاکرات بکنن چه مکانیزمی میشه تصور کرد؟ نمیشه که مثلا کارشناسان آمریکایی بیان برنامه نظامی ایران رو رصد بکنن؟ چنین چیزی چقدر مرسوم هست اصلا در دنیا؟ ببینید، من فکر میکنم باز همین رو برمیگرده به اون تعهد سیاسی و تصمیم سیاسی. این که در نظر آقای ترامپ این شرایط مذاکرات با ایران میارزه که بخواد هزینه سیاسی بکنه یا نه، چون میدونیم که اون چیزی که اسرائیل و لابیهاش و در رسانه‌های وابسته بهشون اگر که توافقی باشه حتما میشه انتظار داشت که بگذارن، اینه که خب این توافق ضعیفیه، دقیقاً به این دلیلی که نمیشه کنترل 100% روی جنبه نظامی موشک‌های ایران گذاشت و برخی از امتیازاتی که احتمالاً ممکنه در بحث غنیسازی به ایران داده بشه. ولی اگر که آقای ترامپ به این نتیجه برسه که این قرارداد میارزه از نظر سیاسی، از نظر تکنیکی طرفین میتونن امتیازاتی بدن، مثل اون قطعنامه سازمان ملل 2231 که بند موشکیش درسته که الزام آور نبود، تصویب شد و بعد از 8 سال هم منقضی شد. میشه اون رو با یک زبان شاید محکمتر یا جزئیات بیشتر وضع کرد، چه از طرف شورای امنیت یا در یک توافق بین ایران و آمریکا که شامل تحریم‌های اولیه یا تحریم‌های ثانویه یا گذشتن از سازمان ملل شورای امنیتش بشه. از این نوع راهکارهای سیاسی برای حل و فصل یک موضوع تکنیکی میشه استفاده کرد، ولی در این حال خودتون هم اشاره کردین عملاً این که بتونن مانیتور بکنن پیشرفت سیاسی، پیشرفت نظامی دفاعی ایران رو سخته و در این حال اجماع هم در مقابلش اجماع سازی سخته. یعنی شما در دنیا نمیتونین به کشورها بگین که ما میخوایم ایران رو تحریم بکنیم یا وارد جنگ بشیم یا تنش‌ها رو بالاتر ببریم به دلیل اینکه اونها دارن موشک میسازن. این رو به همین دلیل هم مسئله هسته‌ای مسئله مهمتری تحریم‌ها حول محور پرونده هسته ایران. و من فکر می‌کنم اگر که اون تعهد سیاسی
باشه و مذاکرات جوری پیش بره که رسیدن به یک توافق محتمل باشه، احتمالاً میشه انتظار داشت که روی کردی از این طریق یک نوع سازوکار سیاسی غیر الزام آور بتونه حل و فصل بکنه این مسئله رو، که هر دو طرف یه نوعی از راه در رو یا توضیح دادنش رو داشته باشه. ولی آقای قاسم‌فر، همین حرفای دیروز خامنه‌ای و مقایسه با امام دوم شیعیان رو نمیشه به اراده سیاسی او برای رسیدن به یک توافق ترجمه کرد؟ ببینید جمهوری اسلامی به هر حال ما میدونیم که اصلا همین که الان 2 جلسه برگزار شده و جلسه سومش قرار است فردا برگزار بشه بر اثر ناچاری هست. یعنی شما فقط به همین گزارشی که صندوق بین‌المللی پول منتشر کرده توجه بکنید که میگه رشد اقتصادی ایران در سال 1404 چیزی نزدیک به 0 خواهد بود، 0.3%. و این یک فاجعه است. ضمن اینکه آنچه که به صورت رسمی همین صندوق بین‌المللی پول اعلام کرده 43.3% تورم در سال 1404 خواهد بود. اینها رو اضافه بکنید به وضعیت اقتصادی فعلی. بنابراین اساساً آقای خامنه‌ای در شرایطی غیر از این نیست. منتها مسئله پیچیده تر از این هست که او بیاید بنشیند و به یک تفاهمی برسه و همه چی تموم بشه. در واقع همه چی در ید اختیار فقط شخص او در واقع نیست، چون که ما می‌دونیم جمهوری اسلامی در هم پیچیدگی عجیبی از سیستم های مافیایی، کسانی که وابسته به امر تحریم هستند، کسانی که تغذیه کردن از وضعیت غیر طبیعی شرایط ایران و به شدت قدرتمند شدن در حوزه اقتصادی و همینطور در حوزه سیاسی در درون ایران. بنابراین تفاهم میلی است که همه دارند. همه جناح‌های جمهوری اسلامی تا حد زیادی میشه گفت شاید بیش از 70% 60% کسانی هستند که واقعا میخوان بیان پای میز مذاکره. از جمله بیت رهبری نهایتاً انتظار داره که اگر بتونه یک تفاهمی رو بگیره که برگرده به برجام، به شرطی که در واقع تحریم ها برداشته بشه، این یک پیروزی برای نظام جمهوری اسلامی هست. در این تردیدی نیست. یعنی در واقع خود مذاکره، نشستن پای میز مذاکره برای علی خامنه‌ای به نظرم تا سال آینده هم ادامه پیدا بکنه مسئله نیست، چون هم زمان خواهد خرید، هم احتمالاً به نفع او خواهد بود تا بتونه خیلی از مسائل رو از حساسیت بیاندازه، چه در داخل چه در حوزه خارجی و در مذاکره با طرف مقابلش. اما این هست که چه نتیجه از این موضوع خواهد گرفت. نهایتاً هم به گمانم احتمال این که این مذاکرات به نتیجه برسه واقعا هر جلسه‌ای که میگذره یک مقداری درجهش ضعیفتر میشه، به رغم اینکه ما میدونیم جمهوری اسلامی در موضع ضعف هست و چاره‌ای به جز پذیرش بسیاری از شروط نداره، ولی از اون ور عوامل دیگری هم دارن کار میکنن. مثل مسئله اسرائیل هست که به کمتر از برچیده شدن مسائل نظام ایران، مسئله اتمی ایران و هسته ایران اعتقادی نداره، حتی احتمال داره در همین بین به تاسیسات ایران حمله بکنه. شما ببینید همین دیروز کوریلا فرمانده سنتکام در اسرائیل بوده، احتمالاً برای بررسی همین مواضع، یا اریک گرمر که به دولت آمریکا توصیه کرد که با بمب‌های 13 تنی مواضع اتمی ایران رو در هم بکوبه. بنابراین وضعیت بسیار به گمانم پیچیده است و احتمال توافق دشوارتر و دشوارتر میشه هر چقدر که داریم پیش میریم. ممنونم از هر دوی شما. مهرداد قاسم‌فر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا و فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن. 2 حقوقدان ایرانی و آمریکایی در یادداشتی که در وبسایت هیل آمریکا نوشتن از دولت جدید آمریکا خواستند به مردم ایران توجه کنه، نه به حکومتی که آماده موج تازه سرکوب است. سعید دهقان، وکیل در امور حقوق بشر، و مایکل آیزنر، مشاور حقوقی کمپین حقوق بشر ایران، در این یادداشت تاکید کردند دونالد ترامپ برای دستیابی به توافقی تاریخی باید نه تنها به دنبال خلع سلاح جمهوری اسلامی باشه، بلکه باید از مردم ایران که خواهان تغییر نظام هستند حمایت کنه. در این نوشته آمده حمایت از مردم ایران نه فقط به یک ضرورت اخلاقی، بلکه اقدامی در جهات منافع امنیت ملی آمریکا هم هست. سعید دهقان، حقوقدان و مدیر مجموعه حقوقی پارسیلا از تورنتو با ما. آقای دهقان، متوجه بخش اخلاقی مقاله شما میشم، ولی واقعا از منظر دیپلماتیک روی زمین چقدر چنین چیزی ممکن هستش که دولت آمریکا وسط این مذاکرات مثلا بخواد جمهوری اسلامی رو کنار بذاره و بیاد با مردم ایران مذاکره بکنه؟ و اگرم واقعا چنین کاری بخواد بکنه چه مکانیزمی است، چطور میشه با مردم مذاکره کرد؟
البته توجه داشته باشین که این فقط یک مسئله اخلاقی نیست، حتی از نظر حقوقی هم شما وقتی نمایندگان یک ملت رو در صدر اون دولت نمیبینید، یعنی بیش از 80% مردم یک کشور اون نظام رو نمیخوان، در عین حال مذاکره با نظامی که در منطقه آشوب میکنه، منافع مردم خودش و منافع مردم منطقه رو آسیب میزنه، برای کشوری که از یک قاره دیگه نگران اون منطقه هست، یعنی در اینجا آمریکا یا شریک راهبردیش اسرائیل در منطقه، حتی برای امنیت ملیش ما تاکید داریم، همکارم مایک و من هر دو معتقدیم که اتفاقا از منظر امنیت ملی خود آمریکا مهمه که در واقع حقوق مردم کشوری که در واقع شریک راهبردیش میتونن باشن. توجه داشته باشید ما در مورد یک کشور بزرگ مثل ایران صحبت میکنیم که مردم شریک راهبردی آمریکا میتونن باشن، نه فقط ابزار تاکتیکی که هر جا که لازم باشه در اولویت‌ها به نام تظاهر یا هر چیزی از حقوق بشر یا حقوق ملت‌ها صحبت بشه. بله در واقع در آقای دهقان، ولی دولت‌ها با دولت‌های مستقر مذاکره میکنن دیگه، مکانیزم عملیش چطوری میتونه باشه؟ خب موضوع همینه. ببینید سال خوبیه، ولی در واقع اگر ما بخوایم اولویت بندی ها رو در نظر بگیریم، در حال حاضر بسیاری از دولت ها، حتی خود آقای ترامپ یا سایر ریاست دولت های دیگر کشورهای توسعه یافته، در مقاطعی که اون نظام حاکم توتالیتر یا دیکتاتوری بود یا خودکامه بوده و اعتقادی به دموکراسی نداشته، رفتن با رهبران اپوزیسیون و نمایندگان مخالف اون نظام صحبت کردن و حتی به رسمیت شناختن. ما در مقاطعی از تاریخ در 40 سال گذشته شما اگه مرور بکنید بسیاری موارد رو دارید میبینید. یادون باشه اولویت بندی ها حتی وقتی هسته‌ای و موشکی میشه، هر طرف از در واقع مذاکره یا طرفهای غیر مستقیم در مذاکره سهم خودشون رو میخوان. طبیعتا در اینجا همه صحبت از این میکنن که اهداف آمریکا چیه، رضایت اسرائیل چگونه میتونه جلب بشه یا اروپا چگونه همراهی میکنه یا داره میکنه، اما کمتر کسی میپرسه که مردم ایران که در درون کشور با این نظام دارن مبارزه میکنن، در حال حاضر آیا سهم اونها یا منافع اونها دیده میشه؟ ما میگیم از نظر راهبردی اگر مردم ایران شریک راهبردی آمریکا باشن، چون ما که همه میدونیم، خود دولت ترامپ هم میدونه، طبیعتا همه میدونن که چنین نظامی باقی نخواهد ماند وقتی بیش از 80% مردم نمیخوان. خب اگر اینجوری باشه، حتی آقای ترامپ به عنوان یک اقتصاددان باید توجه داشته باشه منافع آینده اقتصادی و امنیتی خود کشورش. آیا بهتر نیست که شریک راهبردی رو در نظر بگیره و منافع کوتاه مدت رو فدای منافع بلند مدت بکنه؟ شریک راهبردی یعنی کی؟ یعنی این رو مثلا در مورد کوبا یا ونزوئلا میتونم بفهمم که کشورهایی هستن که حکومت استبدادی دارن، روابط خصمانه‌ای هم با آمریکا دارن، آمریکا هم دست کم در مورد مثلا ونزوئلا تا اندازه در مورد کوبا هم مخالفان رو مثلا به رسمیت شناخته اونها رو سعی کرده نقش پررنگتری براشون قائل بشه. اما در مورد ایران یک بحران آنی وجود داره و اون موضوع برنامه هسته ایرانه. واقعا واقع گرایانه الان میشه تصور کرد که ایالات متحده آمریکا بگه خیلی خب حالا برنامه هسته ایران رو بذاریم کنار، بریم با اپوزیسیون ایران که خیلی هم الزاما منسجم نیستن صحبت کنیم؟ ببینید بذارید بس یه تفکیکی بکنیم بین واژه واقع گرایانه‌ای که فرمودید و آنی. دو واژه شما به کار بردید که خوبه که روش یکم حرف بزنیم. 45 ساله جمهوری اسلامی حاکمه، بیش از 20 ساله که مسئله بحران هسته‌ای هست و همیشه هم این در واقع مثل شمشیر داموکلس رو سر تمام کشورهای توسعه یافته که آرامش رو در منطقه میخوان بوده. سوال اینه چطور شد یک دفعه همین روزها و همین ماها این بحران شد آنی؟ پس این بحران آنی نیست و جمهوری اسلامی هم از فضای مذاکره علاوه بر وحشت‌کشی و بلوفی که میزنه، یادمون باشه که داره فرصت میخره. طبیعیه که خیلی جاها داره بلوف میزنه. پس بنابراین اول باید بپذیریم این بحران آنی نیست که منافع کوتاه مدت رو اولویت بدید و منافع دراز مدت رو یک کشور بیاد بذاره کنار. اما از اون ور بحث واقع گرایانه. در واقعیت هم شما بخواید نگاه بکنید، آیا دولتی مثل دولت پرزیدنت ترامپ بیاد مذاکره کنه به مقامات نامشروعی مثل جمهوری اسلامی،
فرض کنید در 1 یا 2 مورد امتیازی بگیره، اما خواب زمستانی که همون استاد ایرانی دانشگاه ایرانی در این زمینه با ما صحبت میکرد تاکید داشت که این تاکتیک کامل در رابطه با جمهوری اسلامی است که معمولا میبره به خواب زمستانی که دولت فعلی که باش همراه نیست، یعنی دولت آمریکا در حال حاضر مثلا کنار بره. خب اگر منافع بلند مدت رو بخوایم نگاه بکنید و البته واقع گرایانه بخواید نگاه بکنید، اتفاقا اگر تمام تمرکز باشه روی مردم ایران از باب نمایندگان اپوزیسیون ها، یعنی در داخل کشور به اندازه کافی ما اپوزیسیون داریم، بیرون کشور هم داریم، اگر واقع گرایانه بخواید نگاه کنید و این قضیه رو آنی نگاه نکنید، اتفاقا بهتره برگرده به شریک راهبردی از سوی بخشی از اپوزیسیون که نمایندگی میکنن جامعه مدنی ایران رو. کل حرف مایک و من اینه که اگر شما اینجا جامعه مدنی ایران رو تقویت بکنید با نمایندگان واقعی مردم ایران در زندانهای ایران یا بیرون زندانها، در بیرون زندان در واقع کوچک ایران، یعنی زندان بزرگ جغرافیای ایران، یا نمایندگانشون در کشور آزاد مذاکره بکنید، احتمالا شما این بحران رو به عقب نمیبرید، یعنی به دولت بعدی آمریکا موکول نمیکنید. همین الان میتونید در واقع مذاکرات رو با شریک راهبردی شروع کنید و اگر شما این کار رو بکنید، امنیت ملی خود آمریکا هم تامین میشه. برای اینکه مسئله جمهوری اسلامی اینه که یک مدت وقت بخره، منطقه رو بعد از اینکه وقت خرید امتیاز گرفت، پولی وارد جیبش شد، باز منطقه رو، حماس رو، بقیه نیروهای نیابتیش رو تقویت کنه، یک بار دیگه منطقه رو آشوب کنه و در شرایطی که در سال 67 ما دیدیم بعد از این در واقع نوشیدن جام زهر، رفتن زندان‌ها چندین هزار زندانیان سیاسی رو کشتن. هیچ بعید نیست الان هم یک مذاکره کلی امتیاز بگیره، 2 تا امتیاز کوچیک بده، برگرده به سرکوب مخالفان اصلیش، یعنی در واقع دشمن اصلی جمهوری اسلامی مردم ایران هستن، نه چیز دیگر. برای من فکر کنم این قسمت از بحث علاوه بر اینکه اخلاقی هست، اتفاقا واقع گرایانه هست و علاوه بر اینکه دراز مدت هست، یعنی سیاست دراز مدت باید در نظر گرفته بشه، شریک راهبردی باید جدی گرفته بشه، نه اینکه مردم یک کشور به عنوان ابزار تاکتیکی در مقاطعی برای مصالح کوتاه مدت در نظر گرفته بشه. ممنونم از شما. سعید دهقان، حقوقدان و مدیر مجموعه حقوقی پارسیلا از تورنتو. FBI قاضی هانا داگن از میلواکی ایالت ویسکانسین رو به اتهام ممانعت از اجرای قانون بازداشت کرده. رسانه‌های آمریکایی نوشتن او به یک مهاجر غیرقانونی برای فرار از دستگیری کمک کرده. کش پتل، رئیس FBI هم گفته این قاضی متهم عمدن ماموران رو گمراه کرده تا از بازداشت ادوارد فلورنس رویز، مهاجر غیرقانونی، جلوگیری کنه. این اتفاقات هفته پیش رخ داده و فلورنس رویز در نهایت بعد از تعقیب و گریز دستگیر شده. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ماست. چقدر مسبوق به سابقه است آقای آرامش که یک قاضی این چنین دستگیر بشه توسط ماموران فدرال؟ قاضی هم بالاخره تحت امر قانونه. شما قاضی هم که باشید قانون رو بشکنید، میتونید تبعات اون رو ببینید. اینجا هم در نظر داشته باشید ایشون قاضی محلی ایالتی است و به سیستم قضایی فدرال هیچ ربطی نداره. قاضی است محلی. FBI هم پلیس فدراله. من یه سریع این جزئیاتش رو توضیح بدم که چرا اینطور نیستش که مثلا رفته باشن یک قاضی فدرال رو به خاطر مخالفت با نظرش گرفته باشن. نه، ایشون یک قاضی محلی است، یک قاضی که اتفاقا در مورد مسائل مهاجرتی قضات ایالتی و قضات محلی هیچ دسترسی ندارن، هیچ به قول معروف jurisdiction یا حوزه استحفاظی قانونی ندارن. آنچه که FBI میگه که موقعی که مأمورین وزارت امنیت داخله آمده بودن که این شخص خاص رو بگیرن، ایشون از در پشت دادگاه که بهش بگیم در هیئت منصفه این شخص رو فراری داده. سر اصلا بحث این که این سیاست‌های مهاجرتی ترامپ درستی یا غلطه اون بذاریم کنار، بحثم این نیست، ولی بحثم اینه که اگر قاضی همچین کاری کرده موقعی که پلیس فدرال یا پلیس آمر اجرای قانون فدرال اونجا هست برای انجام امری و این امرم قانونی است و یک قاضی چه محلی چه ایالتی چه غیر ایالتی جلوی این امر رو میگیره، این خلاف قانون. برای دستگیری افراد در آمریکا شما معمولا نیاز به وارنت یا حکم جلب دارید، چه برای تفحص منزل اونها، تفحص ماشین اونها، چه برای دستگیری اونها. اما استثناءاتی هم در قانون وجود داره. یکی از این استثناء اینه که شما
در جلوی کسی خلاف بکنید. خب موقعی که شما مثلا جلوی پلیسی رو کتک بزنید، پلیس نمیره حکم جلب بگیره که شما رو دیده اونجا. یا موقعی که شما یک استثناء دیگه در قانون وجود داره اینه که اگر گرفتن این حکم جلب باعث بشه که مدارک و شواهد بسیار مهم نابود بشه، تا شما برید حکم جلب رو بخواید بگیرید و برگردید، ایشون مثلا تمامی مواد مخدر یا تمامی اون کاغذهایی که دستش داره یا سوزونده یا سیفون کشیده از توالت رفته پایین فلان اینها، اونم یک استثناء دیگه است. اینجا استثناء اوله، یعنی دقیقاً جلوی چشم مأمور قانون ایشون این خلاف رو کرده. برگردیم سر بحث بزرگتر سیاست‌های آقای ترامپ. از وقتی که آمده سر کار، به نظر من کاری که کرده که تا حالا نیمه موفق بوده این مسئله مرز جنوبی است. اصلا و ابدا من موافق نیستم با این بگیر و به بندهای فله‌ای که خلاف مستقیم قانون اساسی آمریکاست تا به حد بسیار زیادیش. اما اینکه آمده نیرو آورده بر روی مرز، این کارو باید دموکرات‌ها می‌کردن و نکردن. و یکی از دلایل اصلی هم که انتخابات رو باختن این به سطوح آمدن رای دهنده معمولی بود از این بیسامانی و هرج و مرج در این مرزهای جنوبی که هر روز چند ده هزار نفر آدم بدون هیچ حساب کتابی میاد میرفت. ولی برگردیم سر قولای دیگه‌اش که میخواست جنگ اوکراین یک شبه تمام کنه، کذب محض از آب در اومد، میخواست حرفای خیلی تند تیزی در مورد جمهوری اسلامی میزد. میبینیم که الان داره با اونها مذاکره میکنه و اینم بحث تعرفه‌های مختلف که اقتصاد آمریکا رو به یک بحرانی کشونده که میبینیم الان مثلا بازار سهام به صورت تاریخی رکود داشته، یعنی سقوط کرده. ولی از اون طرف مسئله مهاجرت و مسئله بحث غذایی، شما در نظر بگیرید اگر کسی خلافکارم هست، ما یک چیزی رو در قانون اساسی ایالات متحده داریم بهش میگن due process. do یعنی D-U-E process. due process یعنی اینکه شما اگر جرمی رو مرتکب شدید، من حتی اگر دیدم شما جرمی رو مرتکب شدید میتونم دستگیرتون بکنم، ولی اونجا نمیتونم شما رو تنبیه بکنم. مثل نیروی انتظامی نیست که بیان اونایی که بهشون میگن اراذل اشرار دور کلهشون آفتابه ببندن جلوی مردم کتک بزنن. due process یعنی ببرید جلوی قاضی، محکمه ایجاد بشه، دادستان محاکمه بکنه، قاضی محاکمه بکنه و ایشون هم دسترسی به وکیل داشته باشه. خیلی از این دستگیری ها، بگیر و ببندها و این اخراج های فله‌ای دقیقاً مخالف و متناقض قانون اساسی است. من میدونم شاید یه عده خوششون بیاد از این کارو، دوست داشته باشن، چون با وقتمون کم آقای آرامش، میخوام اینم ازتون بپرسم چون به این موضوع اشاره کردید. خب در خیلی از این موارد اصلا طرف از قلمرو قضایی آمریکا خارج شده، مثل این اخراجایی که به السالوادور میکنن و حتی موقعی که قاضی ها از آقای ترامپ میخوان که شرایط رو فراهم بکنه که مثلا یک نفری که به زمانها به اشتباه اخراج شده بازگرده، خب دیگه اصلا خارج از خاک آمریکاست، کار چندانی نمیتونن بکنن. این تنش الان به نظر داره بالا میگیره بین دستگاه قضایی و قوه مجریه. چقدر فکر میکنید که این میتونه منجر به یک بحران قانون اساسی حتی بشه؟ دستگاه قضایی هم که شما میفهمید آقای فرزاد، دستگاه قضایی نسبتا محافظه‌کاری است. از 9 قاضی دیوان عالی کشور 6 تاشون بسیار محافظه‌کارن، 3 تاش منسوب خودشن ولی مدام علیهش رأی میدن و همینطور حوزه‌های تجدید نظر. من یک مثالی بزنم از سال 1830 زمان ریاست جمهوری رئیس جمهور هفتم اندرو جکسون. ایشون موقعی که آمد و زمین‌های بسیار زیادی را از سرخپوستا گرفت، اون موقع قاضی القضات جان مارشال، چیف جاستس جان مارشال، آمد یک رأی رو صادر کرد و گفتش که دادگاه دیوان عالی کشور میگه این کاری که پرزیدنت کرده غلطه و باید پس بده. آقای جکسون گفت خب قاضی رأیش رو صادر کرد، حالا بیا اجرا کن. یعنی نه زر دست توست، نه زر دستت، نه زور، نه شمشیر، چیکار می‌خوای بکنی؟ 2 سال بعد دولت فدرال همین آقای جکسون با ایالت کارولینای جنوبی سر بحث مالیات درگیر شدن. کارولینای جنوبی هم گفت خب دیوان عالی کشور رأی داده که داده، خود پرزیدنت که رعایت نمیکنه، چرا ما بکنیم؟ و اونجا کم کم دوباره آقای جکسون به قول معروف به سر عقل آمد و یه مقداری با دیوان عالی کشور بیشتر همکاری کرد و رأی رو میپذیریم. میخوام بگم اصلا مظهر پوپولیستی در سیاست آمریکا همیشه جکسون بوده و بعدم آقای ترامپ. خیلی شباهت‌های خاصی به هم دارن اندرو جکسون و آقای ترامپ. اتفاقا جلوی کاخ سفید اون مجسمه که وسط لافایت پارک هست، یک ژنرالی روی اسب افروخته، اون اندرو جکسون است. ولی برم سر مسئله دوم خیلی سریع که به این کجا خواهد رسید. آقا در ایالات متحده الان خیلی سریع اون چیزی که خیلی خطرناکه اینه، اگر ونزوئلا که کشور متخاصمه به شما لیست میده و میگه اینها مجرمن و شما بر اساس اون دستگیر میکنید، پس فردا اگر ایران همین کارو بکنه، بگه بله اینا غیر قانونی ان و اینا تو ایران جرم مرتکب شدن، بر اساس اون بفرستی السالوادور بفرسته ایران، بفرسته ونزوئلا، بفرسته سودان، اینو در نظر داشته باشید. روزی که میان اول سوسیالیستا رو میگیرن و کمونیستا رو میگیرن فلان، یه روزی هم میان
خود شما رو میگیرن و اون موقع است که هیچ کسی از شما دفاع بکنه. این هستش که قانون مهمه، قانون مداری مهمه و تعهد به قانون اساسی، چه دوست داشته باشیم چه دوست نداشته باشیم، امری است بسیار واجب. ممنونم. آرش آرمش، اقدان کارشناس امنیت ملی، و ممنونم از شما که بیننده 24 بودید.